این پرونده یکی از کثیف‌ترین پرونده‌های جنایی ایرانه و اگر روحیه لطیفی دارید به هیچ عنوان این ویدیو رو نگاه نکنید. اکثر خانم‌ها نیاز به توجه و تایید شدن دارن و چون احساس تنهایی میکنن گاهی وقتا دست به شیطنت‌هایی میزنن که به هیچ عنوان قابل بخشش نیست. البته هستن افرادی که از روی خوشی، آرامش و رفاه زیادی برای اینکه یکم هیجان به زندگیشون اضافه کنن دست به خیانت میزنن. اما همین هیجان گذرا مثل یک باتلاق همه چیزو میکشه داخل خودش و زندگیشون رو نابود میکنه. امروز قرار فجیع ترین پرونده خیانت و قتل ایران رو بشنوید که مطمئنم از تعجب خشکتون میزنه، چون این پرونده 4 مقتول و 2 اعدامی داره. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید. من شهدخت هستم، راوی این پرونده، و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستید تا آخر این ویدیو کنارم باشید. بریم به سال 80. تهران، ورامین. معصومه و اسماعیل زوجی هستن که توی ورامین ساکنن و حدوداً 15 سال از ازدواجشون میگذره. حاصل این ازدواج 3 تا پسره: علی 13 ساله، عماد 11 ساله و امیر مهدی 6 ساله. از اونجایی که ممکنه به خاطر تشابه اسم 2 نفر رو با هم اشتباه بگیرید، از این لحظه اسماعیل رو مخفف میکنیم و اسی صداش میکنیم. این خانواده زندگی کاملا معمولی داشتن و اسی توی شهر پیشوا یک موتورسازی داشت. به غیر از این شغل موتورسازی مشغول خرید و فروش عتیقه و زیرخاکی هم بود و در واقع واسطه گری میکرد. معصومه هم یک زن خانه‌دار بود که کارهای خونه را انجام میداد و به امور بچه ها رسیدگی میکرد، اما اسی پول زیادی در اختیارش نمیذاشت. از طرفی خانواده اسی رابطه خوبی با معصومه یعنی عروس خانواده نداشتن، در صورتی که 15 سال از این ازدواج میگذشت و این زوج 3 تا بچه داشتن. خانواده اسی پافشاری میکردن که باید معصومه رو طلاق بدی، چون نمیتونه مادر خوبی برای نوه‌های ما و همچنین همسر خوبی برای پسرمون باشه و همه این پافشاری ها یک دلیل مهم داشت. سالها قبل از به دنیا اومدن 2 تا پسر آخر خانواده یعنی عماد و امیر مهدی 6 ساله، اسی متوجه میشه که همسرش معصومه بهش خیانت کرده و با مرد دیگه‌ای توی رابطه است. اما این مرد از زنش جدا نمیشه، اون رو میبخشه و بهش یک فرصت دوباره میده تا بتونن زندگیشون رو حفظ کنن. ولی این جریان به گوش خانواده اسی میرسه و اونها به شدت از اینکه معصومه عروس خانواده‌شونه ناراحت بودن. برای همین روابط اسی با خانواده خودش هر روز کم و کمتر شد تا به کل قطع شد، چون اون تصمیم گرفته بود مادر بچه‌هاش رو رها نکنه و بچه‌هاش بدون مادر بزرگ نشن. پدر و مادر اسماعیل یا همون اسی اهل عراق بودن و به ایران تبعید شده بودن و کاملا مشخصه که با عروسشون معصومه تفاوت فرهنگ و عقاید زیادی هم داشتن. امیر مهدی پسر کوچیک خانواده درگیر بیماری کمخونی بود و معصومه مدام اون رو از ورامین به تهران می آورد تا بتونه درمانش کنه. یه روز وقتی قصد میکنه از ورامین به تهران بره برای درمان پسرش، جلوی پاش یه پیکان میسته که رانندش یک مرد جوون بوده. معصومه و پسرش بعد از اینکه سوار ماشین میشن به راننده میگه که قصد داره به بیمارستانی در تهران بره. سر حرف بین معصومه و راننده باز میشه. راننده این پیکان یک مرد جوون مجرد بود به اسم ابراهیم که از این لحظه ابی صداش میکنیم. ابی قبلا 1 بار ازدواج کرده بود و جدا شده بود و از ازدواجش یک پسر کوچیک داشت که با همسر سابقش زندگی میکرد. البته ناگفته نمونه که ابی گاهی اوقات زنهایی رو صیغه میکرده که به خیال خودش از تنهایی بیرون بیاد. بعد از اینکه معصومه رو سوار کرد ازش پرسید این پسر شماست؟ خدا بد نده، مریضه؟ معصومه در جواب بدون اینکه لحظه‌ای فکر کنه یک دروغ به ظاهر کوچیک میگه که زندگی خیلی ها رو سیاه میکنه. به ابی جواب میده نه، این پسر من نیست، پسر داییمه و چون زن داییم درگیر بیماری سرطانه من از بچه هاش مراقبت میکنم و پسر داییم رو
میبرم بیمارستان برای کارهای درمانش. ابی ازش میپرسه پس شما مجردید؟ معصومه هم که از این مرد بدش نیامده بوده و دنبال یک هیجان میگشت که زندگیش رو از روزمرگی در بیاره، بهش میگه بله من مجردم و دانشجوام و با داییم زندگی میکنم و از بچه هاش نگهداری میکنم. ابی برای اینکه بتونه جایی توی دل معصومه باز کنه بهش میگه من دکترای زیادی رو توی تهران میشناسم که میتونم خارج از نوبت برای پسرداییت وقت بگیرم تا متخصص ویزیتش کنه. تمام تلاشش رو میکنه و به معصومه میگه اگر کمکی از دستم بر بیاد دریغ نمیکنم. معصومه خوشحال بود از اینکه میتونه پسرش رو پیش بهترین پزشک‌ها ببره. برای همین شماره اون مرد رو میگیره و شماره خودش رو به اون مرد میده. بعد از پیاده شدن معصومه از اون ماشین، پسر کوچیکش اون رو حسابی سوال پیچ میکنه و معصومه بهش میگه مامان هر چیزی که امروز دیدی یا شنیدی یه رازه، باید بین خودمون بمونه. بعد از گذشت چند روز ابی با معصومه تماس میگیره و معصومه پای تلفن خودش رو هانیه معرفی میکنه. در واقع ابی تماس گرفته بود که به معصومه بگه تونسته برای پسرداییش یک وقت اورژانسی از یک متخصص فوق‌العاده توی تهران بگیره. این مادر بدون اینکه فکر کنه قبول میکنه و قرار میذارن فردا خود ابی بیاد دنبال معصومه و پسرداییش که در واقع پسر خودشه و اونها رو ببره دکتر. روزها گذشت و معصومه و ابی وارد رابطه شده بودن و معصومه نه راه پس داشت نه راه پیش. با گذشت 1 ماه اسی همسر معصومه متوجه تغییر رفتار این زن و رفت آمدهای مشکوکش شده بود. بهش شک کرده بود و همین شک باعث شد به رابطه پنهانی زنش با یک مرد غریبه پی ببره. البته گفته شده علی پسر بزرگ این خانواده به رابطه پنهانی مادرش پی برده و به واسطه برادر کوچیکش امیر مهدی این خبر داغ رو به گوش پدر رسونده. معصومه برای اینکه اعتماد شوهرش رو جلب کنه وقتی متوجه میشه بچه‌ها این خبر رو به گوش شوهرش رسوندن تلاش میکنه حقیقت رو برای شوهرش توضیح بده، اما اونجوری که خودش دوست داره. به اسی میگه یه روز سوار ماشین این راننده شدم و وقتی دید حال پسرمون بده گفت میتونه توی درمان پسرمون به همون کمک کنه. منم برای اینکه بتونم هزینه‌های درمان پسرمون رو از این مرد بگیرم و بتونم بچه رو ببرم پیش بهترین متخصص‌ها بهش گفتم امیر مهدی پسر داییمه. همچنین میگه با وجود اینکه هیچ رابطه صمیمی بین ما نیست این مرد ازم خواستگاری کرده. حتی برام انگشتر خریده. منم برای اینکه زیر دین این مرد نمونم انگشترش رو فروختم و برای خودش یک انگشتر خریدم. اسی بعد از شنیدن حرفهای زنش با وجود اینکه همچنان عصبی بوده و به زنش شک داشته از معصومه میخواد تا یک قرار 3 نفره ترتیب بده تا معصومه و ابی و اسی ستایی با هم برن امامزاده داوود تا یک باب آشنایی بین ابی و اسی باز شه. در واقع قرار بود اسی همسر معصومه خودش رو دایی معصومه جا بزنه و بعد از دیدار اول با ابی فوق‌العاده صمیمی شدن. توی راه برگشت اسی خودش رو توی ماشین به خواب میزنه تا بتونه مخفیانه حرفهای همسرش و ابی رو گوش کنه تا بفهمه میزان صمیمیتی که بین این 2 نفر هست چقدره و همونجا متوجه میشه صمیمیتی که بین معصومه زنش و ابی هست بیشتر از اون چیزیه که معصومه براش تعریف کرده بود. بعد از اینکه همه چیز رو متوجه میشه نقشه میکشه و به معصومه میگه قصد داره از ابی انتقام بگیره. زنت بهت خیانت کرده، خودشو یک دختر مجرد جا زده، بعد اومده گفته بیگناهه، با این مرد رابطه‌ای نداشته و فقط قصد سوء استفاده مالی داشته. بعد تو میخوای بری از یک مرد غریبه که فکر میکرده با یک دختر مجرد وارد رابطه شده انتقام بگیری؟ دقیقاً انتقام چیو؟ اسی به زنش میگه پیشنهاد ازدواج ابی رو قبول کن و به خواستگاریش جواب مثبت بده. بعد از اینکه جواب مثبت داد به مدت 2 ماه
معصومه و ابی به خونه پدر مادر ابی رفت آمد میکردن برای اینکه این خانواده رو راضی کنن تا رضایت بدن اونا ازدواج کنن. خانواده ابی با ازدواج پسرشون و معصومه که خودش رو هانیه معرفی کرده بود مخالف بودن، چون بر این باور بودن این دختر هیچ خانواده‌ای نداره و این ازدواج غیر ممکنه. برای همین بهشون اجازه ازدواج نمیدادن. معصومه برای اینکه نقشه شوهرش به نتیجه برسه به خانواده ابی میگه که پدرم توی دبی یک کارخونه بزرگ داره تا اونها راغب ترشن و اجازه ازدواج رو بدن و همچنین بهشون میگه من با داییم توی ورامین زندگی میکنیم و زن داییم درگیر بیماری سرطانه، به خاطر همین من از بچه‌های اون نگهداری میکنم. و برای اینکه اعتمادشون رو جلب کنه همسرش رو به عنوان داییش میبره خونه پدر مادر ابی. بالاخره بعد از کلی بحث و دعوا و ماجراهای طولانی این خانواده با ازدواج ابی و معصومه که همون هانیه قلابی باشه موافقت میکنن. اما از اونجایی که این دختر ادعا کرده بود مجرده، نمیتونست شناسنامش رو برای عقد رسمی ارائه کنه. اما شوهرش بابت این هم یک نقشه درست و حسابی کشیده بود. کپی شناسنامه معصومه رو دستکاری کرده بود و با کپی شناسنامه با داماد رفتن محضر. اما محضردار از عقد رسمی اونها خودداری میکنه چون اصل شناسنامه عروس خانم گم شده و بهشون پیشنهاد میکنه فعلا یک صیغه محرمیت بخونید، بعد از اینکه شناسنامه پیدا شد میتونید بیاید عقدتون رو رسمی کنید. و همین کار رو هم میکنن. ابی و معصومه صیغه محرمیت میخونن، اما بین خودشون این رو یک راز نگه میدارن و به خانواده ابی چیزی بروز نمیدن. اما بهشون میگن عقد رسمی کردیم. ابی برای معصومه یا همون هانیه قلابی یک مراسم عروسی مفصل میگیره و شوهر معصومه اسماعیل هم توی این مراسم شرکت داشته. اسی از اونجایی که میخواست به عروس و داماد نشون بده که چقدر بهشون ارادت داره، به عنوان هدیه به داماد یک خط تلفن داد و به عروس یک انگشتر طلا. همچنین توی هزینه‌های عروسیشون کمکشون کرده بود و نصف هزینه عروسی رو اسماعیل شوهر اول معصومه داد. و بعد با این بهانه که زنش سرطان داره از پدر مادر ابی خدافزی کرد و مراسم رو ترک کرد. ناگفته نمونه که از مراسم عروسی زنش معصومه برای بچه‌هاش که توی خونه بودن غذا هم برد. شاید براتون عجیب باشه اما اسی قصد داشت اول ابی رو تیغ بزنه، ولی وقتی متوجه میشه که وضعیت مالی ابی از خودش خیلی بدتره تصمیم به کار وحشتناکتری میگیره. بعد از عروسی معصومه و ابی، معصومه توی خونه ابی زندگی میکرد، اما هفته‌ای 4 روز به خونه داییش که شوهر اولش باشه سر میزد و به بچه ها هم رسیدگی میکرد و این قضیه برای شوهرش خیلی قابل قبول بود چون میدونست مادر این بچه ها سرطان داره و بچه ها نیاز به رسیدگی دارن. و ناگفته نمونه که به بچه های خودش سپرده بود که اون رو جلوی ابی مامان صدا نکنن. 1 هفته بعد از مراسمشون معصومه میره خونه پدر مادر ابی و بهشون میگه دوست داییم توی مراسم ما فاطمه رو دیده و عاشقش شده و قصدش خیره و میخواد باهاش ازدواج کنه. حالا فاطمه کیه؟ فاطمه خواهر مجرد و کوچیک ابیه که اسماعیل یعنی همون اسی برای فاطمه نقشه ها داشت. از معصومه خواسته بود که به فاطمه بگه توی مراسم عروسی ما دوست داییم تو رو دیده، عاشقت شده و قصدش خیره و میخواد باهات ازدواج کنه. قبول کن، خوشبخت میشی. در واقع اسی به یکی از دوستهای خودش به اسم محمد 100,000 تومان پول داده بود تا بیاد و نقش خواستگار فاطمه رو بازی کنه. این بار هم خانواده ابی با ازدواج دخترشون با دوست دایی معصومه مخالفت کردن، اما معصومه از برش خودش استفاده کرد و تونست فاطمه رو راضی کنه و این نامزدی سر گرفت. بعد از اینکه عقد کردن و قرار عروسی رو گذاشتن، خانواده ابی برای دخترشون فاطمه شروع کردن به خرید جهیزیه،
اما داماد غیب شده بود و حتی به نامزدش سر نمیزد. جواب تلفن‌هاش رو هم نمیداد. توی همون روزها اسی مدام با فاطمه تماس میگرفت و باهاش صحبت میکرد و دلداریش میداد که نگران نباشه و بعد به دلش راه نده. فقط 1 هفته به عروسیشون مونده بود که اسی با فاطمه تماس میگیره و میگه محمد میخواد بیاد خونه من، تو هم بیا قبل از عروسیتون اینجا همدیگر رو ببینین و با هم صحبت کنین. فاطمه راهی خونه اسماعیل میشه، اما وقتی به خونه اسماعیل میرسه هیچ خبری از نامزدش محمد نبوده و اسماعیل وارد فاز دوم نقشش میشه. یه عده معتقدن دلیل اصلی این که اسی فاطمه رو هدف گرفته بود این بوده که چون ابی با زنش معصومه ازدواج کرده، اون هم به فاطمه خواهر ابی تجاوز کنه و بی حساب شن و انتقام بگیره. اما بعداً به فکرش میرسه که اگر به فاطمه تعرض کنه بعداً براش دردسر میشه و ممکنه گیر بیفته، پس باید از شر فاطمه خلاص شه. روایت دیگه هم هست که میگه وقتی یه روز فاطمه خونه ابی و معصومه بوده، بچه های معصومه هم اون روز توی اون خونه بودن و حین بازی کردن دعواشون میشه و توی دعوا بچه ها بین خودشون معصومه رو مامان صدا میزنن و همین موضوع تعجب فاطمه رو جلب میکنه. همین موضوع برای شک کردن فاطمه کافی بود، چون هیچ وقت مادر این بچه ها رو ندیده بود و با خودش فکر میکرد این بچه ها چرا باید معصومه رو مامان صدا بزنن؟ و از اونجایی که یک خواهر دلسوز برادرش میشه میره سراغ ابی و بهش میگه داداش وقتی تو خونه نیستی این بچه ها هانیه رو که همون معصومه باشه مامان صدا میزنن، نکنه مادر واقعیشون هانیه است. کاملا طبیعیه که ابی بره سراغ معصومه و جویای این قضیه شه و معصومه بگه اون حس مادرانه‌ای که بچه ها از مادرشون نمیگیرن رو گاهی اوقات از من میگیرن، من رو مامان صدا میزنن، منم بهشون چیزی نمیگم، بچم گناه دارن. اما میره سراغ اسماعیل شوهر اصلی خودش و قضیه رو بهش اطلاع میده. با هم مشورت میکنن و تصمیم میگیرن فاطمه رو سر جاش بشونن تا دیگه فضولی نکنه. اسماعیل فاطمه رو کشونده بود خونه تا بیاد توی خونه اسی و با نامزدش محمد دیدار کنه. اما قبل از اینکه فاطمه برسه توی 2 تا آب میوه قرص خواب میریزه و اون 2 تا رو به بچه هاش میده، عماد و امیر مهدی. علی پسر بزرگ خانواده مثل همیشه اون روز خونه نبوده. 2 تا بچه ها وقتی آب میوه رو میخورن متوجه میشن تلخه و تمومش نمیکنن. پدرشون بهشون میگه برید توی اتاق بغلی و اونجا استراحت کنید و بخوابید، بیرون نیاید. بعد از رسیدن فاطمه توی یک موقعیت مناسب توی یکی از اتاقهای خونه به فاطمه تجاوز میکنه. اما اصلاً حواسش نبوده که 2 تا پسرهاش عماد و امیر مهدی توی اتاق بغلی خوابیدن. در واقع این 2 تا پسر بچه خواب نبودن و با شنیدن سر و صداهای عجیب و فریاد از اتاق بیرون میان و شاهد این صحنه‌های وحشتناک بودن. اسی بعد از تجاوز به فاطمه توی همون اتاق سرش رو از بدن جدا میکنه و بدنش رو مسله میکنه و بعدها تیکه های بدن فاطمه توی چاه خونه کشف میشه. وقتی اسی داشت مرتکب این جنایت بزرگ میشد روحش هم خبر نداشت که شاهدین اصلی این جنایت پسرهای خودشن. روز بعد وقتی معصومه به خونه خودش برمیگرده امیر مهدی و عماد با هم دعوا میکنن. یکیشون به اون یکی میگه به بابا میگم سر تو از تنت جدا کنه. همین موضوع معصومه و اسی رو ترسونده بود، چون بارها تکرار شده بود که بچه ها از دهنشون چنین کلماتی بیرون اومده بود. مثلا امیر مهدی به مامانش گفته بود بابا سر خاله فاطمه رو بریده. این زوج خیلی تلاش میکنن تا به بچه ها بفهمونن هر چیزی که اون روز دیدید رو باید فراموش کنید، اما متاسفانه موفق نمیشن و مشکلشون شده 2 تا. چون الان ابی داره دنبال خواهرش میگرده که فقط چند روز به عروسیش مونده، از طرفی به معصومه گیر داده که این بچه ها چرا تو رو مامان صدا میزنن؟ مگه خودشون مامان ندارن؟ اسی بعد از قتل فاطمه یک شب ابی رو به بهانه پیدا کردن گنج
با خودش به همراه یکی از دوستانش که افغان بوده به محلی خلوت میبره. غلام که یک مهاجر غیرقانونی افغان بود با اسی معامله کرده بود که در ازای 500,000 تومان با یک کلنگ با اونها همراه شه و توی بیابون با یک ضربه به سر ابی اون رو به قتل برسونه. بعد از رسیدن به اون منطقه و سرگرم شدنشون غلام کلنگ رو بر میداره و از پشت سر به ابی ضربه میزنه و بعد اسی چاقویی که همراهش بوده رو در میاره، چندین بار به گردن ابی ضربه میزنه و بعد سر ابی رو از تنش جدا میکنه. بعد از اون شب و تنها برگشتن اسی، معصومه فهمید که ابی دیگه زنده نیست ولی هنوز یک کار نیمه تموم داشتن. معصومه به شوهرش میگه باید فرار کنیم، اما اگر گیر بیفتیم 2 بچه ها دیدن چی کار کردی، قطعا لط میدن. اسی از اونجایی که همسرش قبلا یک بار بهش خیانت کرده بود و بعد جریان ابی پیش اومده بود، سالها توی ذهنش درگیر این بود که ممکنه 2 پسر آخرش از خودش نباشن و حاصل خیانت زنش باشن. چون 2 پسر آخرش از نظر ظاهری با خودش خیلی متفاوت بودن و احساس میکرد اونا حاصل خیانت همسرشن. یکی نبود بهش بگه قرار نیست همه بچه ها به تو برن، ممکنه به عمو، دایی، خاله یا حتی چند نسل قبلت برن. و در ادامه 2 پسرش رو از ترس شهادت بر علیه خودش به قتل رسوند که جلوتر جزئیاتش رو بهتون میگم و دست معصومه رو گرفت و فرار کرد به جمکران. نزدیک 1 ماه اونجا مخفی شدن تا اینکه با پیگیری خانواده ابی و فاطمه و برادر خود اسماعیل به دام پلیس افتادن. این قتل‌ها در حالی رخ داد که معصومه در جریان همشون بود و به شوهرش کمک کرده بود. وضعیت روحی پدر و مادر فاطمه و ابی، خواهر برادری که قربانی نقشه اسی شده بودن، به شدت به هم ریخته بود. اونا هم فرزندانشون رو از دست داده بودن، هم در برابر سناریویی قرار داشتن که در به وجود اومدنش هیچ نقش و گناهی نداشتن و هم یک رسوایی توی خانوادهشون رخ داده بود. پدر فاطمه توی دادگاه میگه 2 سال قبل از اینکه اونها ازدواج کنن و این فاجعه رخ بده، ما با این ازدواج مخالف بودیم و فکر میکردیم هانیه یک دختر مجرده، اما الان متوجه شدیم ازدواج کرده و این 3 بچه های خودش بودن. اما متاسفانه راضی شدیم و براشون عروسی مفصلی گرفتیم که نصف هزینه عروسیشون رو هم دایی عروس پرداخت کرد که باز الان متوجه شدیم شوهر اول عروسمونه. البته ناگفته نمونه که پسرمون ابراهیم بعد از اینکه عروسی تموم شد تمام هدایا رو فروخت و پول عروسی رو به اسی برگردوند. پسرم زندگیش رو با هانیه تقلبی یعنی معصومه شروع کرده بود که یه روز معصومه اومد سراغمون و ادعا کرد دوست داییش عاشق فاطمه دخترمون شده و بعد از کلی مخالفت تلاش کرد و ما رو راضی کرد تا به این ازدواج هم رضایت بدیم. به این ازدواج هم رضایت دادیم، اما از نامزدیشون چیزی نگذشته بود که دامادمون غیبش زد و بعد از مدتی دخترمون هم غیب شد. اما فاطمه قبل از اینکه از خونه بره و غیبش بزنه به ما اطلاع داده بود که اسماعیل ازش خواسته به خونه اون بره تا نامزدش محمد رو اونجا ببینه. بعد از گم شدن دخترمون به پلیس اطلاع دادیم، چون میدونستیم به خونه اسماعیل رفته به اونجا هم سر زدیم، اما اسماعیل ادعا کرد که اصلا اون روز فاطمه به خونه اون نرفته. 1 ماه و نیم بعد از این جریان پسرم ابراهیم هم گم شد. اون با زنش هانیه، همون معصومه، از خونه بیرون رفت و دیگه برنگشت. اما معصومه میگفت هیچ خبری از پسرم نداره و ما نمیدونستیم چه بلایی سر 2 فرزندمون آوردن، تا اینکه یه روز ماموران پلیس به خونمون اومدن و گفتن اسماعیل دایی عروستون به قتل پسر و دخترتون اعتراف کرده. ماجرا این بود که برادر اسی متوجه شده بود که اسماعیل 2 بچه‌های خودش رو به قتل رسونده و گزارش این کار وحشتناکش رو به پلیس داده بود. اسماعیل بعد از دستگیری توی بازجویی‌هاش علاوه بر قتل امیر مهدی و عماد به قتل فاطمه و ابراهیم هم اعتراف کرده بود.
اسماعیل محاکمه شد اما تصور میکرد انکارهاش کارسازه و اتهامی رو توی دادگاه قبول نمیکرد و مدعی شد گول خورده. سعی میکرد با کتک زدن خودش جو دادگاه رو به هم بریزه، اما وقتی دید این خودزنی ها کارساز نیست آروم شد. اسی توی دادگاه میگفت مقصر اصلی معصومه زنمه، اون من رو گول زد و ازم خواست این 4 نفر رو قربانی کنم و بکشم به خاطر رضای خدا، و میگه چون دوستش داشتم به حرفش گوش کردم و اصلا خبر نداشتم که با ابی چه رابطه‌ای داره. قاضی عزیز محمدی ازش میپرسه اگر تو از این رابطه بی خبر بودی توی این 2 سال از خودت نپرسیدی زنم توی خونه ابی چی کار میکنه؟ چرا به خونه ابی رفت آمد میکنه؟ اسی در جواب میگه معصومه به من گفته بود که درگیر بیماری سرطانه و برای نظر و نیاز به جمع‌کران میره، برای همین من به رفت آمدهاش اصلا مشکوک نشدم. ازش میپرسن توی عروسی همسرت چی کار میکردی؟ تو حتی برای بچه‌هات از شام اون عروسی بردی خونه؟ اسی جواب میده من فکر میکردم همه اینها نمایشه و اصلا با خبر نبودم که واقعیت داره. فکر میکردم غذاهای اون مجلس نظریه، با خودم بردم خونه تا بچم بخوره و شفا پیدا کنه. قاضی ازش میخواد تا نحوه قتل فاطمه رو با جزئیات براش تعریف کنه. اسی جواب میده فاطمه رو مثل یک گوسفند سلاخی کردم. اول سرش رو جدا کردم و بعد بدنش رو تکه تکه کردم و تکه های بدنش رو توی چاه خونم انداختم. توی اون لحظات من توی حال خودم نبودم. حس یک گرگ درنده رو داشتم که روی اعمالم هیچ کنترلی نداشتم و باز تکرار میکنه که من گول زنم رو خوردم. در مورد ابراهیم میگه من ابراهیم رو نکشتم. بعد از اینکه به بهانه پیدا کردن گنج اونو به محل قتل کشوندم، دوستم غلام از پشت با کلنگ ضربه‌ای به پیشونی ابی زد و ابراهیم جونش رو از دست داد. بعد از اون من سرش رو با چاقو جدا کردم. همین. قاضی گفت توی اعترافات قبلیت گفته بودی وقتی غلام به ابی ضربه زد ابی هنوز زنده بود و حتی تلاش کرده از جاش بلند شه. اصلا چطور اونو کشوندی به اون محل؟ اسی ادامه میده و میگه نه، اون مرد کاملا مرده بود و بعد از اینکه خیالم راحت شد مرده، چند ضربه با چاقو به گردنش زدم و بعد سرشو جدا کردم. از معصومه خواسته بودم به گوش ابراهیم برسونه که یک گنج بزرگ پیدا کردم و اگر توی پیدا کردن اون گنج منو همراهی کنه از اون گنج میتونه سهمی داشته باشه و ابراهیم وسوسه شد و همراه شد. معصومه رو خونه یکی از دوستهای مشترکمون گذاشتیم و راه افتادیم به سمت تپه های اطراف ورامین. ابراهیم اول مشروب خورد و تریاک کشید. بعد شروع به کندن گودال کرد تا گنج رو پیدا کنه. ساعت حدود 3 صبح بود. وقتی ابراهیم از کندن گودال خسته شد روی زمین دراز کشید. غلام با کلنگ بهش حمله کرد و اونو به قتل رسوند. قاضی ازش میپرسه چاقویی که زمان قتل همراهت بود رو از کجا آوردی؟ نقشه قتل ابراهیم رو از قبل کشیده بودی؟ اسماعیل میگه اون چاقو رو همسرم به من داد و ازم خواست مراقب خودم باشم و از خودم با اون چاقو محافظت کنم. قاضی ازش میپرسه چرا همسرت باید نگران تو باشه و به تو چاقو بده تا از خودت محافظت کنی؟ اسی جواب میده من هیچ نقشه‌ای برای قتل ابراهیم نداشتم، اما قطعاً معصوم این نقشه رو کشیده بود چون اون قبلا به من گفته بود که ابراهیم به یک دختر تجاوز کرده و غیرت من اجازه نمیداد که بذارم یک متجاوز زنده بمونه. توی دادگاه قاضی از حرفهای اسی خسته میشه چون در تلاش بود خودشو بیمار روانی جلوه بده و بهش میگن واقعیت رو بگو تا بتونیم نوع جرمت رو تعیین کنیم. اسی با پررویی تمام میگه من داغدار بچه هامم و زنم باعث از بین رفتن اونا شده و الانم میخوام از اون شکایت کنم. قاضی میپرسه بعد از قتل ابراهیم چی کار کردی؟ بچه هات رو چجوری به قتل رسوندی؟ چرا علی رو نکشتی؟ باز جواب میده حدود 5 صبح بود که به خونه دوستم رفتم و زنم رو برداشتم و با هم برگشتیم خونه. بعد از مرگ ابراهیم به زنم گفتم اونا دیدن که من فاطمه رو کشتم. معصومه هم گفت پسرا رو بکشم و من اونا رو بردم حمام
و کشتم. علی اون زمان توی خونه نبود. پیش پدر بزرگ و مادر بزرگش بود و از جریان بیخبر بود. قاضی میگه روی گردن بچه‌هات آثار شیشه خورده بوده. در رابطه با نوع قتل اونها چه توضیحی داری؟ اسی میگه وسایلمون رو جمع کردیم و رفتیم جمکران و 1 ماه اونجا زندگی کردیم. من اون لحظه از خود بیخود شدم و نمیدونستم چی کار میکنم. فقط میدونم نزدیک غروب بود که اونا رو کشتم. اما چطوری قتل رو انجام دادم یادم نمیاد. این بار قاضی میپرسه چرا بعد از قتل‌ها فرار کردی؟ چطور راضی شدی که همسرت با یک مرد غریبه ازدواج کنه؟ اسماعیل میگه ما فرار نکردیم، فقط رفتیم جمکران. من هرگز راضی به چنین کاری نشدم و اصلا از موضوع خبر نداشتم. زنم میگفت میره جمکران، برای همین در مورد غیبت‌هاش شک نمی‌کردم. دادستان ورامین اظهارات متهم رو رد کرد و گفت اسماعیل با نیت قبلی اقدام به ارتکاب این قتل‌ها کرده و خیلی باهوشه. هر بار ادعای تازه‌ای مطرح میکنه تا مسیر پرونده رو منحرف کنه. این مرد برای هر قتل یک سناریو ساخته و اونو تکرار میکنه. انگیزش از قتل بچه‌ها از بین بردن مدارک و شاهدین جرمش بوده و یکی از دلایلی که علی پسر بزرگش رو نکشته اینه که با توجه به خیانت همسرش اعتقاد داشته علی پسر خودشه، اما در مورد عماد و امیر مهدی شک داشته. توی ادامه دادگاه معصومه برای دفاع از خودش حاضر میشه. اون متهم شده به رابطه نامشروع، معاونت در قتل ابراهیم و فاطمه و 2 پسرهاش. معصومه گفت اتهاماتش رو قبول داره ولی حرفهای شوهرش رو نمیپذیره و در جریان قتل فاطمه نبوده. قاضی نحوه آشنایی معصومه رو با ابراهیم پرسید و معصومه کامل توضیح داد 1 ماه بعد از رابطه با ابراهیم رابطش رو به شوهرش اطلاع داده و گفت 2 ماه بعد از ازدواج من و ابراهیم شوهر اصلیم اسماعیل تصمیم گرفت یکی از دوستاش رو به خواستگاری خواهر ابراهیم بفرسته. معصومه میگه شوهرم قصد داشت همون بلایی که سر من اومده بود رو سر خواهر ابراهیم بیاره، اما حرفی از قتل نزده بود. قاضی ازش میپرسه چرا این ماجرا رو به پلیس خبر ندادی؟ معصومه در جواب میگه هیچ راهی نداشتم و مجبور بودم تن به این ذلت بدم. از شوهرم خواستم منو طلاق بده. نه تنها من رو طلاق نداد بلکه وسایل ازدواج و جهیزیه من رو هم تهیه کرد. و طبق گفته های معصومه اسماعیل همیشه بهش میگفته از هیچی نترس، من هستم. همچنین میگه من در جریان قتل فاطمه نبودم و این موضوع رو از زبون بچه‌ها شنیدم و وقتی فهمیدم به بچه‌ها قرص خواب داده خیلی ناراحت شدم. اسماعیل من رو وادار کرد که ابراهیم رو وسوسه کنم تا برای پیدا کردن اون گنج همراهیش کنه. چند ساعت بعد شوهرم با ماشین ابراهیم به خونه برگشت و وقتی پرسیدم ابراهیم کجاست گفت اونو با کلنگ کشتم و جسدش رو توی یک چاه انداختم. به خونه رفتیم، وسایل رو جمع کردم و شوهرم و بچه‌ها رفتن حمام، اما شوهرم زودتر از همیشه از حمام بیرون اومد. متوجه شدم رنگ از صورتش پریده و اتفاق بدی افتاده. خودم رو به حمام رسوندم که دیدم چراغ حمام خاموشه، اما پای عماد روی زمین افتاده. چراغ رو فوراً روشن کردم که با صحنه وحشتناکی روبرو شدم. کف حموم دریایی از خون بود. اسماعیل سر عماد و امیر مهدی رو بریده بود. قاضی بهش میگه توی اعترافات قبلیت گفته بودی خودت از اسماعیل خواستی بچه‌ها رو بکشه چون شاهد قتل فاطمه بودن، اما در نهایت معصومه گفت این حرفا رو قبول نداره و چنین چیزی به شوهرش نگفته چون عاشق بچه‌هاست ولی شوهرش بچه‌ها رو دوست نداشته و همیشه میگفته مطمئن پدر 2 پسر آخر نیست و پای مرد دیگه‌ای وسطه. غلام هم توی دادگاه گفت حرفای اسماعیل رو قبول نداره. اون روز اسماعیل ازم خواست برای پیدا کردن گنج همراهشون برم و اونجا ابراهیم رو به عنوان خواهرزادش معرفی کرد. نیمه شب وقتی داشتیم استراحت می کردیم من به طرف خونه راه افتادم و ناگهان صدایی شنیدم. وقتی برگشتم دیدم اسماعیل داره سر ابراهیم رو
میبره. بهش گفتم چرا ابراهیم رو کشتی؟ مگه فامیلت نیست؟ بهم جواب داد این مرد به همسرم تجاوز کرده. تو یه افغان هستی. حق نداری دخالت کنی. منم چون مجوز اقامت نداشتم ترسیدم ماجرا رو به پلیس اطلاع بدم. ما برای پیدا کردن گنج رفته بودیم و نمیدونستم اسماعیل قصد داره ابراهیم رو به قتل برسونه. بعد از بازداشت معصومه و محاکمش ادعا کرده که علی پسر بزرگش هیچ وقت راضی نشده به دیدن مادرش بیاد و الان با خانواده شوهر معصومه زندگی میکنه و معتقده خانواده شوهرش جوری با علی صحبت کردن که علی مقصر اصلی رو مادرش میبینه. همچنین گفته هر حکمی برام صادر شه میپذیرم چون نباید درخواست‌های اسماعیل رو قبول میکردم. مسبب اصلی نیستم اما مقصرم. اسماعیل به خاطر قتل فاطمه و ابراهیم به 2 بار قصاص محکوم و برای قتل فرزندانش هم به زندان محکوم شد. همچنین معصومه به دلیل زنای محسنه به اعدام محکوم و در خصوص اتهام معاونت در قتل هم به حبس محکوم شد. این حکم بعد از 3 سال بررسی و رفت آمد توی مراجع مختلف به اجرا در اومد و این زوج اعدام شدن. اسماعیل توی تاریخ 28 دی ماه سال 84 و معصومه توی 31 خرداد سال 85 اعدام شدن و به این ترتیب یکی از تلخترین و وحشتناکترین پرونده های جنایی ایران به پایان رسید. من شهدخت هستم، راوی پرونده های جنایی و ممنونم که تا آخر این ویدیو کنارم بودید و بی‌صبرانه منتظر شنیدن نظراتتون توی کامنت ها هستم و اگر این ویدیو رو هنوز لایک نکردید از همین پایین میتونید این ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب کنید. بهتون پیشنهاد میکنم ویدیوهای قبلی کانال رو از دست ندید و مثل همیشه مرسی.